دوستان عزیز، قبل از شروع ویدیو اگر ویدیوی ما قابل پسند شما باشد لطفا لایک نموده و برای باخبر شدن از ویدیوهای آینده ما در کانال مشترک شده و زنگ کانال را روشن نمایید. با درود و سلام خدمت شما عزیزان دوستدار برنامه آشپزی. با آرزوی صحت سلامتی شما، امروز ما میخواهیم که غذای متفاوت‌تر از غذای افغانی آماده بسازیم. غذای ما غذای آلمانی است که در کلتور آلمانا بسیار یک غذای دوست داشتنیشان است. ایره ما به نام مارچوبه یاد میکنیم و غذایی است که برای مریضایی که دیابت دارن و کسایی که وزن زیاد دارن بیشتر از این استفاده میکنن و این موادی که برای ما لازم است برای پخت ازی، چون اینا ساده تر میکنن، یک کمک متفاوت‌تر گرفتیمش و اونا در روغن صرف میکنن. اول جوش میتن بعد در روغن صرف میکنن، دیگه کدام مواد دیگه به این علاوه نمیکنن، ولی من میخوایم متفاوت‌تر باشه. مارچوبه هست، یک کمک ما ران مرغ جوش دادیم و او را خرد کردیم و این میخوایم که امروز یک جای سرخ کنم در روغن. و مواد دیگه از این کچن سوپ است، من از این هم استفاده میکنم دسرش و از این مواد که آلمانی هست. یه هم برای سالنده است که در سالنده انداخته میشه و همچنان کمک یک دو قاشق آرد است با نمک و همچنان خودر سیر و یک سی عدد مرچ است که من از استفاده میکنم و عوض آب دهی از شیر استفاده میکنیم که ما برای پختش برای سرخ کردنش روغن ضرورت داریم. خوبی بود مواد لازمه ما. میریم به طرف آماده کردنش، ما را همراهی بکنیم. بله دوستا، شما میتونین که این مارچوبه های تنه هم در آب پرتین. اگر میخواین که رنگ ازی تغییر نکنه ایره میتونین به می شکل یک جولی در روی ها بگذارین و ایره فقط دونیم کنین و یا زنده بانینش. و میخوایم ایره دونیم کنم و ایره در همی بخار آب پس کنم.